خیلی‌ها سوال میکنن توی این ماه مبارک رمضان ما چجوری بهره برداری کنیم از این ماه. هنگام ورود به ماه مبارک رمضان باید احساسمون این باشه که این اولین ماه رمضانی است که داریم میبینیم و باید در نظرمون باشه که آخرین ماه رمضانی است که درک میکنیم. به ما اینجوری سفارش کردن. واقعا یک ماه مبارک رمضان میتونه جبران کننده تمام کاستی‌های گذشته انسان و رفع کننده تمام نواقص روحی انسان باشه و یک ماه مبارک رمضان میتونه تأمین کننده و تضمین کننده تمام آینده زندگی انسان باشه. ماه مبارک رمضان فقط برای یک سال نیست، هر بار برای یک عمره. منتها ما کم بهره میبریم ازش. همین اهتمام برای بهره بردن، همین سوز و گداز داشتن برای از دست ندادن این فرصت عظیم خودش مهمترین عامل بهره برداریه. خیلی‌ها سوال میکنن توی ماه مبارک رمضان ما چجوری بهره برداری کنیم از این ماه. 10 مرتبه این سوال رو در خانه خدا با اشک و آه بپرسن و چقدر تو دعاها و توی مراقبت‌های مختلفی که بلدن این سوال رو دنبال جوابش بگردن. همه چیز نباید آماده در اختیار انسان باشه. گفت آب کم جو تشنگی آور به دست تا بجوشد آبت از بالا و پست. خیلی‌ها سوال میکنن توی ماه مبارک رمضان ما چجوری بهره برداری کنیم از این ماه. 10 مرتبه این سوال رو در خانه خدا با اشک و آه بپرسن. همین اهتمام برای بهره بردن، همین سوز و گداز داشتن برای از دست ندادن این فرصت عظیم خودش مهمترین عامل بهره برداریه.